اگه از من میپرسیدین جمهوری اسلامی واقعا چی میخواد برگرده به دوران رفسنجانی. یه مقداری سانکشن‌ها رو بردارین، نه سفارتتون رو میخوایم نه روابط میخوایم، ولی میخوایم آزادی اقتصادی خیلی بیشتر داشته باشیم. Dr. Vali Nasser. Vali Nasser. Vali Nasser. Pleased to have Vali Nasser here. Vali Nasser, political scientist and expert on Iran. جناب دکتر، ما به کدام سمت داریم حرکت میکنیم؟ ایدئال برای ایران چجوریه؟ مردم ایران میخوان حکومتشون اولویت بذاره توسعه. اگه شما اولویت بذارین توسعه، باید در مقاومت ببند. خیلی از افراد هستن که هنوز در داخل ایران، از جمله از بچه‌هایی که حتی تو ایران استارتاپ دارن، به هر قیمتی حاضر نیستن. این خط قرمز به نظرتون برای ما ایرانی‌ها کجاست؟ جامعه به یه جایی میرسه که یه همچین شکافی درشه، در یه وهله دیگه راجب ایران نیست، این راجب خود ماهاست. دوست دارم بپذیرم ها، نمیتونم. این دنیا گل و بلبل نیست، همه چی هم با عقل و خرد جلو نمیره. دانشگاه من میگه شما اصلا نمیتونی یه همچین پادکستی رو با خود ایران انجام بدی، برای که خط قرمز تحریم. اتفاقی که دیما افتاد یه انفجار بود، مثل زمین لرزه بود. چطور بررسی میکنید این توافقنامه رو؟ خوشحال باشیم، ناراحت باشیم؟ بخواید تخیل بکنید یه نظامی در ایران باشه که کاملا ماهیتش با اینی که الان هست فرق داشته باشه، یکی از دو راه که بیشتر نیست. ولی آیا این قرارداد کوچکی که امضا شده میتونه پایه باشه برای چیز بزرگتری یا نه؟ اگه بتونه باشه، احتیاج به یه تحولات اساسی در تهران. ریکوردو میزنم و بسیار عالی. خب جناب دکتر، راستش ما بعد این مدتی که مصاحبه گفتگو رو متوقف کرده بودیم، فکر کردیم برای شروع دوباره هیچ موضوعی حیاتی تر و سنگین تر و البته نزدیکتر به قلب هممون از وضعیت امروز کشورمون ایران نیست. من امروز خیلی خیلی خوشحالم که با شما دارم صحبت میکنم. شما یکی از بالاترین سطوح آکادمیک و مشورتی آمریکا و رفتارها و سیاست‌های خاورمیانه رو همیشه تحلیل میکنین، کسی که معمولا تو رسانه‌های غربی به عنوان مترجم رفتارهای ژئوپلیتیک ایران شناخته میشه. اما امروز اینجا فارغ از این قالب‌های رسمی انگلیسی به زبان مادریمون دوست دارم با هم گپ بزنیم. خیلی من از شما مصاحبه‌ای به زبان فارسی ندیدم، ولی جناب پروفسور ولی نصر، استاد روابط بین‌الملل در دانشگاه جانز هاپکینز و مشاور سابق وزارت خارجه آمریکا، فکر کنم دوره اوباما. جناب دکتر نصر، خیلی خوشحالم از اینکه طبق 16 اومدید. اولا سلام بر شما و همگی دوستان و شنوندگان شما. سهیل عزیز، خیلی ممنون از اینکه از من دعوت کردی به این برنامه بیام. واقعا خیلی باعث خوشحالیه که بتونم با شما هموطنان دیگر چه بیرون چه در داخل این وقت رو با هم داشته باشیم. همونجوری که میگین وضعیت خیلی ناهنجار و سختی بوده، هم برای اونایی که بیرون بودن که تشویش فکر داشتن راجع به ایران، هم برای اونایی که داخل کشور بودن که واقعا دوران سختی رو گذروندن. و اینی که مایه سعادت برای من که با شما صحبت کنم و با شنونده‌های شما صحبت کنم که میدونم البته قالبشون هم در یک رشته‌هایی هستن که به طور ممکنه همیشگی ما با هم در مکالمه حتی غیر مستقیم هم نباشیم. اینه که برای منم فرصت مغتنمیه. خیلی ممنون. و همچنین جناب دکتر، ما الان توی روزاییم که حال هممون عموما یه جورایی خرابه، به خاطر اینکه شرایط داخل واقعا با این همه صبر کردنی که داشتیم دیدیم داره به سمت مثبتی جلو نمیره و از طرف دیگه کشورمونه و ایرانه و خب دوست نداریم سایه جنگ و موشک بالا سرمون باشه. ما چطور میتونیم وطن رو از حکومتمون جدا کنیم؟ ببینید، خیلی مسئله سختیه. ایران، حداقل شاید بگم برای خودم، با وصف اینی که الان شاید بیش از 14 هست، یعنی زمان انقلاب که تقریبا میشه 47 ساله من در غربت زندگی کردم و برای همین نمیتونم بگم که دقیقاً همیشه همه عواطف و جوری که فکر میکنم یکسان با افرادی که داخل ایران زندگی میکنن. ولی به هر صورت برای همه ایرانی‌ها چه بیرون چه در داخل، ایران پاره‌ای از جونشونه. هم میراث هویتی فرهنگیشونه، هم مثل مادر براشون میمونه، هم ما خودمون چه هر وری باشیم از نظر سیاسی بالاخره خودمون رو به عنوان ایرانی به یه صورتی تعریف میکنیم، مگر اینکه کاملا افرادی باشن که دستشون رو شسته باشن از هیچ نوع رابطه با ایران. به هر صورت ایرانی هستیم. برای همین این
احساساتی که پدیدار میشه خیلی سخته. من فکر میکنم 2 دسته از ایرانیان، از هموطنان هستن که براشون مسائل خیلی ساده تره. یه عده‌ای هستن که توی به اصطلاح بستر جمهوری اسلامی هن، وابسته به حکومت هن، از نظر ایدئولوژی، فرهنگی، خانوادگی، سیاسی باهاش به اصطلاح رابطه نزدیک دارن. برای اونا خب خیلی ساده است. ایران و جمهوری اسلامی رو یکی میبینن، به اون وفاداری دارن. براشون هیچ دغدغه یا مشکل یا به اصطلاح تضادی وجود نداره. یه دم این طرف هستن که آنچنان عنادشون با جمهوری اسلامی زیاده که حاضرن همه چیزو بسوزونن، از بین ببرن، برای که از شر حکومت خلاص بشن. برای اونام به اصطلاح یه سری تضادایی وجود نداره. برای تمامی افراد دیگری که در این وسط قرار دارن، این مسائلی که در ظرف چند سال اخیر و به خصوص در ظرف 1 سال اخیر اتفاق افتاده، یعنی هم 2 جنگ و هم شورش عظیم و سرکوبی وحشتناکی که صورت گرفت، این براشون یه مقداری مسئله ایجاد میکنه که اینا حلش راحت نیست. ببین، اولا همه یه توازنی تو ذهنشون باید باشه نسبت به عناد و نفرتشون از یک حکومت و عشقشون به وطن. برای بعضی ها ممکنه عشق به وطن همیشه از عناد به یه حکومت بیشتر باشه. برای بعضی ها در یه وهله ممکنه نفرتشون از حکومت بر عشق وطنشون بچربه. و من نمیخوام بگم هر کدوم از اینا درست یا غلطه، ولی این یه واقعیته. یعنی الانی که یه شرایط خیلی بدی شده که حتی عده زیادی از ایرانی‌ها توی خانواده بین دوستان حتی با هم نمیتونن صحبت بکنن و این برای من ظرف این 47 سال مرتبه اوله. یعنی خیلی ما زمانهای مختلف رو گذروندیم، ولی من یه همچین به اصطلاح شکافی رو تا حالا ندیده بودم در جامعه برون مرز ایرانی. و اینی که ما در ظرف 1 سال گذشته از یه سلسله عواطف خیلی عجیبی گذشتیم. اولا هیچ وقت در سابقه شخصی من چون در ایران که نبودم وقتی عراق به ایران حمله کرد، ولی شرایط جنگ اینجوری ندیدم. اونم جنگی که ایران پشتش به دیوار بود و انتظار میرفت که اصلا از هم فرو بپاشه. حتی در مرتبه دومی حتی حقانیت ملیش به اصطلاح مرزهاش اینا زیر سوال بره. و خب میدونیم حمله به یک کشور، هر چقدر از حکومتش اینا ناراضی باشیم، حمله به خود اون کشور یه مسئله غیرتی هم هست. مثل حمله شما هرچی هم تو خانواده خود اشکال داشته باشی، یه غریبه به خانوادت به اصطلاح تعدی کنه برات سخته. بعد از اون جنگ اول گذشتیم، رسیدیم به مسائل دیما و اون مسائل داخلی عظیمی که اتفاق افتاد، شورش بزرگ، سرکوبی و اون بسیار زخم عمیقی که در دل همه مردم ایران ایجاد شد، چه بیرون چه داخل. برای بعضیا خیلی آشکارا بسیار تبلور سیاسی داشت، برای خیلی هم ممکنه بالاخره در درونشون قلیانی بود که چطور میشه یه مملکتشون یه همچین زخمی بخوره. اون زخم شاید 1 ماه هم ازش نگذشته بود که وارد این جنگ شدیم که هنوز تازه شاید داریم به مرحله آخرش میرسیم بعد از 100 روز. و این جنگ به عکس جنگ تابستان سال گذشته خیلی جنگ اساسی بود، هم از مقدار و حجم خشونتش. یعنی بمباران مساکن جایی که مردم زندگی میکردن، اماکن تاریخی، استادیوم، بیمارستان، دانشگاه شریف، انستو پاستور، یه جاهایی که میدونی حتی برای خیلی ایرانی‌ها جنبه سمبولیک داره، ربطی به رژیم نداره. دانشگاه شریف رو شاه درست کرد به اسم دانشگاه صنعتی آریامهر. انستو پاستور رو من یادم بچه 7-8 ساله بودم، پدر بزرگم منو میبرد اونجا آمپول واکسن بزنن. برمیگرده سابقش به دوران رضا شاه، یه چیزی اصلا به شروع مدرنیزه شدن در ایران. و اینا همه سنگ بسیار از نظر روحی برای ایرانی‌ها خیلی سخت. ما الان در یه وهله هستیم که داریم این وقایع رو که اتفاق افتاده رو داریم هضم می‌کنیم، از نظر معنوی، از نظر احساسی، و هم مملکتمون رو در خطر دیدیم، هم مسائل سیاسی عمیقی در ایران وجود داره و من فکر نمی کنم با آخرین مسئله رسیدیم. و میدونین حتی داخل ایران تا اونجایی که من اطلاع دارم
ایرانیان مختلف که همه در هم با هم جمع بودن در ماه دی ماه به این وقایع به صورت مختلف جواب دادن. بعضیا کماکان هدف اصلیشون سرنگونی حکومت، هرچه به هزینه‌ش و بهاش باشه. برای بعضیا اونو عقب انداختن تا حالا جنگ تموم شه، فعلا اول دفاع از مملکت بعد تعیین تکلیف با حکومتش. برای بعضیا اصلا مسئله تغییر حکومت زیر سوال رفته که چجوری میشه این کار کرد، به چه حکمی کرد. ما فکر کردیم اسرائیل و امریکا همراهن، فکر کردیم حمایت میکنن، فکر کردیم یه حکومتی آماده اون بیرون نشسته به اصطلاح مسئولیت به عهده بگیره. هیچ کدوم از اینا نیست. حالا باید چه کار کرد؟ اینی که من فکر کنم خود این تحولات احساسی که ایرانی‌ها باش مواجه بودن ظرف این 1 سال گذشته، این هم جزئی از تاریخ فعلی ماست و چجوری به عنوان مردم، به عنوان دوست، برادر، فامیل، همکار ما میتونیم از مرحله بگذریم به استقدام یه تست اساسی از کاراکتر ایرانی و آینده ما رو به عنوان جامعه برون مرز تعیین خواهد کرد. این نکته‌ای که میگین که بین ما ایرانی‌ها توی این مدت خیلی اختلاف افتاد، من خودم به شخصه و مطمئنم همه بچه‌ها، هر کسی به هر حال توی دایره دوستای خودش و اطرافیانش همیشه تو مهمونی‌ها و جاهایی بوده که این بحث همیشه بحث شماره 1 اونجا بوده و خود من چه بسا بارها صدای بلند، دعوا، دلخوری‌ها و واقعا به مرحله‌ای رسیدیم که دیگه شرایطی داشت به وجود می اومد که این شرایط رو کاملا 0 و 1 داشتیم می‌دیدیم. یعنی تو یا موافق هر نوع تغییری به هر قیمتی هستی و یا طرفدار شرایط فعلی هستی. یعنی هر چیزی که این روش رو تایید نکنه که ما بخوایم مبارزه رو ادامه بدیم به هر قیمتی، جنگ حتی اگر به جای باریک هم بکشه، این رو شرایطی دیدیم که خیلی از بچه‌ها اگر به هر قیمتی حاضر نبودن، یعنی حتی اگر مثلا بعضی ها یه خط قرمزی داشتن که دیگه نباید رد میشد و اگر اون خط قرمز رد میشد، باز ما اونا رو تعبیر میکردیم به کسایی که پس تو طرفدار جمهوری اسلامی هستی. یه ساده سازی انجام شده بود که مجبور بودیم این ساده سازی انجام بشه، به خاطر اینکه تو در هر جمعی، در هر جایی، در هر تجمعی برای اینکه سیگنال بدی به یه نفر که تو کدوم طرفی هستی، نمیتونی ساعت‌ها و زمانهای زیادی وقت بذاری با اون طرف صحبت کنی و نظراتتون رو بگین و به جای مشترک برسین. پس مجبور شدی که بتونی با یه سیگنال، با یه مورس کدی به همدیگه ما بگیم که کی تو کدوم منطقه و جایگاه هست. من شخصا بعد از این همه مدت‌ها، مسلماً حرفای ما رو اینجا کسی اگه گوش بکنه نمیتونه بدونه که چه روند و چه زمان و چه ساعتهای زیادی بحث شده تا آدم بتونه این رفتارش رو شکل بده و این طرز تفکری که تو ذهنش به وجود اومده رو چی شد که به اینجا رسید. منتهای مراتب من شخصا بخوام دوباره یه ساده سازی از زمینه خودم انجام بدم، با توجه به اینکه دوستای زیادی در دایره‌های مختلف و در طبقات مختلف و در جایگاه مختلف دارم، اینطور جمع‌بندی میکنم که اگر همچنان به ایران، یعنی اونجا ریشه‌ای داری، اگر خانواده‌ای وجود داره، اگر کسب و کاری هست، اگر خانه‌ای داری، اگر کاری داری انجام میدی، به مراتب یه مقداری فلکسیبل تر هستی و خط قرمزهایی داری، برخلاف این بچه‌های دیاسپورا یا ما بچه‌های خارج از کشور، چون هزینه موندن این روش از حکومتداری رو در کشور ممکنه یه زمانی جنگ و یه هزینه خیلی بالایی ببینیم، ولی ما فکر میکنیم که خب باشه الان ممکنه ریز ریز این هزینه کم به نظر بیاد، ولی در 10 سال، در 20 سال آیا میتوانی تصور کنی که چه هزینه گنده تری داره؟ ما اینطوری هستیم که مرگ یه بار، شیون یه بار، ولی یه سری گروهی هم در داخل خب مسلما اینطوری فکر نمی‌کنن و من اینطور برداشت کردم که خیلی از افراد هستن که هنوز در داخل ایران، از جمله دوستان خودم و از جمله از بچه‌هایی که حتی تو ایران استارتاپ دارن، به هر قیمتی حاضر نیستن. این خط قرمز به نظرتون برای ما ایرانی‌ها کجاست؟ واقعا چقدر فکر می‌کنین که چون
به هر حال تعبیر میشه اگر از خاک و ملیگرایی داری دفاع میکنی به نحوی با حکومت هم تو این بازی حداقل در این مقطع توی زمین خواهیم بازی کرد دیگه. ببینین چندین تا مسئله خیلی اساسی رو مطرح کردین. اولا من سنم از شما خیلی بیشتره، من شاید 17 سالم بود وقتی انقلاب 1357 1979 اتفاق افتاد. اون موقع پدر من با واسه اینکه استاد دانشگاه بود، کارش فلسفه اسلامی اینا بود، ولی رئیس دفتر شهبانو فرح بود، رئیس دفتر ملکه بود. ما خانواده انقلابی نبودیم. بعدم اصلا از ذهنیت خانواده‌مون بود که خوب یا بعد اصلا انقلاب یعنی کار بی ربطیه. بعدم اناد به شاه به یه صورت غیر معقول رسیده بود. ولی خوب یاد دارم یه مقداری همینجوری بود، یعنی با یه دی اصلا نمیتونی حرف بزنی. اگه می‌خواستی بگی بابا مثلا خب آره شاه یه بدیایی داره ولی یه کارهای خوبی هم کرده، فوری میگفتن تو ساواکی هستی، تو اصلا از اون بری. و اصولا یه حالتی بود که تخطئه شده بود به قول ما، اصلا هر نوع بحث و مناظره‌ای. و این چند سال بعد از انقلاب طول کشید که خیلی از اونایی که حتی ما دیگه باشون نمی‌تونیم حرف بزنیم خودشون اومدن گفتن ما اشتباه کرده بودیم. و بعدم خیلی یه چیزی من یاد گرفتم خیلی بود که خوب شد اصلا اون موقع هم صحبت نکردیم، همدیگه رو ندیدیم، چون اگر همدیگه رو دیده بودیم دیگه همدیگه رو هرگز دوباره نمیدیدیم. و این مسئله گذشت. ولی من فکر کنم این مرتبه از اون مرتبه بدتره. نه به خاطر اینکه بگم حکومت بدتره، چون اینا اون زمان هم اونا که مخالف شاه بودن فکر می‌کردن بدترین حکومت ممکنه در دنیا. یه نویسنده ایرانی بود اون موقع که کتابی هم نوشت خیلی در امریکا بین ایرانی‌ها محبوب بود به نام آدمخور تاجدار، راجب شاه. بعضی شاید در ایران میشناسنش، آقای رضای براهنی که دخترش هم کارگردان سینماست. به حالت خیلی اجرفیات تون کتاب نوشته بود. مثلا ایران 100,000 زندانی سیاسی داره، شاه 200,000 نفر کشته، ارقام چیز. ولی خب اون موقع مردم باور داشتن که شاه بدترین و خونخوارترین آدم موجود در دنیاست. نظرشون هم نمیتونستی عوض بکنی. ولی با وصف اون من میگم الان از اون موقع بدتر بود این شرایطی که من ظرف 1 سال گذشته دیدم و الان میبینم. البته یکی دو تا چیز فرق داره. یکی مسئله اساسیش اینیست که شما دیگه یواش یواش یه نسل ایرانی داری بیرون که واقعا هیچ تماس واقعی با ایران ندارن. اون زمان اینجوری نبود. یعنی افرادی هستن که مثلا 40 سال دیگه ایران نبودن و یا بچه‌های اونا، آره تنها چیزی که از ایران میفهمن چلو کباب و تا به حال تیم ملی بود که اونم حالا توش صحبته، ولی همین بود، چلو کباب. یعنی به اصطلاح گسترده فرهنگیشون ممکنه خیلی از نظر کانادایی یا به اصطلاح امریکایی باسواد باشن، ولی همونقدر تاریخ ایرانی که شما تو دبیرستان در ایران میخونی اینا که در امریکا نخوندن. اینا خیلیشون بزرگ شدن، تنها چیزی که از ایران میدونن یه چیزایی که تو مهمونی از پدر مادرشون بشنون یا حالا اخیراً هم تو تیک تاک و اینستاگرام و اینها ببینن. بنابراین بعد فرهنگی ندارن و پدر مادراشون هم الان 30-40 سال دیگه ایران نیستن. یعنی هیچ شناخت اساسی از بافت جامعه ایران و واقعیت جامعه ایران ندارن. براشون خیلی ساده است که چیزها رو یه جور خیلی کوچیک ببینن. یعنی یه حکومت جمهوری اسلامی اینجاست، بعدم میبرن ایرانه. مثل که الان شما تو کانادا و امریکا نشستی اینجوری ببینی، یعنی نفهمی اصلا حکومت چجوری عمل میکنه، جامعه چجوریه، چقدر این مسئله پیچیده‌ایه. به این سادگی نیست که بگی اون اونجاست این اینجاست. ولی خب راحت وقتی از شما دوره اینو اینجوری ببینی. و دومی نیست که ظرف 10 سال گذشته و به خصوص ظرف 5-6 سال بعد از که آقای ترامپ دور اول آمد، تلویزیون‌های برون مرزی یعنی ایران اینترنشنال و منوتو خیلی رول اساسی بازی کردن در تعیین و تکلیف ذهنیت ایرانیان، چه در داخل و چه در بیرون که اینو تماشا میکنن. ما تاثیر اینو در امریکا توی فاکس نیوز و فیسبوک وقت انتخابات آقای ترامپ در سال 2016 دیدیم. یعنی وقتی شما یه بینش به خصوص فقط تماشا بکنی، به خصوص اگه داخل هم نیستی، تو کوچه هم نمیری، پلو بقال و بقیه هم نمیری، خیلی راحته که هرچی که از ایران میفهمی از هیته این تلویزیون ها بیاد بیرون و بعداً به اصطلاح حالا هم که لوگاریتم سوشال میدیا تعیین میکنه شما چی میخونی چی نخونی، که به اصطلاح
اون ناراحتی ها یا اون چهره‌ای که داری این خیلی رادیکالیزه تر بشه و حتی این به اصطلاح راه حل‌های خیلی ساده، این ساده انگاری که شما میگین، این خب مقدار زیادیش از داخل همین به اصطلاح مطبوعات و سوشال میدیا یا رادیو تلویزیون هم. یعنی خواستن اسرائیل دوست ایرانه، اگه 2 نفر در ایران بکشی اصلا رژیم عوض میشه، اصلا یک شبه همه مردم ایران شب اینجوری میخوابن، صبح اونجوری بیدار میشن، اصلا یه چیز دیگری میشه. یعنی اصلا یه به اصطلاح دیدگاه خیلی مجازی از ایران ایجاد شده بود که اون خیلی کمک میکنه که شما راه حل‌های ساده پیدا بکنید. و البته من فکر می‌کنم یه مقطعی بود در بعد اون یه ماه بعد از دیما که اونجوری که داخل ایران مسائل میدیدن و بیرون مسائل میدن اینا همگام شده بود به خاطر اون خشمی که در ایران ایجاد شده بود نسبت به سرکوبی و کشتاری که اتفاق افتاد و اونجوری که بیرون میدید اینا یکی شده بود. ولی من فکر می‌کنم فرق اساسی که وجود داره در داخل ایران، به هر صورت مردمی که اونجا هستن در هر سطح دانشی که باشن به یه صورتی با فرهنگ و زبان و تاریخ و معنای ایرانی بودن یه جور دیگری مواجهن. اونایی که بیرونن در اساس به طور هر روزی خیلیشون امریکایی یا کانادایی یا آلمانی هن. یه ساعتهایی از روز میتونن راجع به ایران نظر بدن یا راجع به ایران یه تخیلی داشته باشن که کاش که ایران میتونست اینجوری باشه. بعد حتی اونایی که مخالف شدید رژیم هستن در ایران بالاخره تو کوچه که میرن بر میخورن به افراد دیگه، میبینن اونی که چادر سرشه الزاماً آدم وحشی نیست. هر کی که ریش داره یا مثلا مذهبیه الزاماً طرفدار جمهوری اسلامی نیست. هر آخوندی مثلا بدترین آخوندی که میشناسین نیست. در حالی که وقتی شما بیرون هستی میتونی این حرفایی رو بزنی که بگی اصلا اسلام همش بده، یا اصلا از سال از آخر دوران ساسانیان به بعد اصلا ایران مملکت اشغالیه، اصلا این 1400 سال تاریخ وجود نداره، یا میتونی خیلی از این چیزها رو بگی. ولی اونی که داخل ایران زندگی میکنه به هر صورت به طور هر روزی اگه مخالف 100% رژیم باشه باید مواجه بشه، حرف بزنه با افرادی که اون ورن و به خصوص با افرادی که این وسطن. یعنی میفهمه که بالاخره بافته جامعه ایران فقط سیاه و سفید نیست، اون وسطش خیلی رنگای خاکستری دیگری هم هست. یه دستن که مخالف رژیمن ولی به عکس اونایی که بیرونن اگه همه چی به هم بپاشه براشون ریسک داره. ببین ما که اینجا نشستیم میتونیم هی به قول قدیمی ایرانی یه لغز بخونیم، هی جار بزنیم این باید بشه، ولی ما یک قرون، $1، یک پاپاسی این وسط چیز نداریم، ریسک نداریم. فوقش شب نمیخواد، ولی اون نمیخوام بگم ناراحتمون نمیکنه، ولی زندگیمون، کسب و کارمون به اون بند نیست. اونی که در داخل ایرانه باید حساب کنه که اگه مثلا رژیم خیلی راحت عوض نشه، اگه شب آقای خامنه‌ای نخوابه صبح رضا پهلوی بیدار نشه رهبری ایران بگیره، اگه 6 ماه همه چی به هم بریزه، اگه ایران مثل سوریه بشه، حالا اونجوری هم نشد اصلا همه چی به هم بریزه، من مثلا بچه‌هامو چجوری نون بدم؟ من بیزنسم چی میشه؟ میدونین؟ یعنی شما میتونین مخالف رژیم باشین ولی در این حال بگین من حاضر نیستم این ریسک رو قبول بکنم. ریسک مثلا همه چی رو ریختن روی میز بگین هرچه شد من حاضر نیستم بگیرم. وقتی بیرون نشستین این ریسک فاکتور، این قبول ریسک براتون خیلی فرق داره. برای همین خیلی راحت تر بود برای همه بگن اصلا برین جنگ، برین بمباران کنین، برین بزنین. برای اینکه هم فکر میکردن که 4 تا بمب یه راه حل خیلی ساده است، یه ساده انگاری بود. همین هم که واقعا مقابل با ریسک نبودن، همین هم که واقعا شناختی از افرادی به جز مثل خودشون ندارن. یعنی فکر نمیکنن که خب مثلا بمب بخوره، آره اون خانم مثلا اونم آدم فرض کنین ممکنه مذهبی فلانه ولی مادر بچه است. برای چیزی که برای من خیلی خیلی غریب بود،
به خصوص بین خیلی بیرون کشور این است که هیچ نوع به اصطلاح رابطه احساسی فرض کنید با بچه‌هایی که در میناب کشته شدن نداشتن. آدم میتونه مخالف جمهوری اسلامی بگه یه بچه ایرانی بالاخره هموطن منه. مگه ما نمیگیم ما میخوایم سنگ مردم ایران رو به سینه بزنیم؟ مگه ما نمیگیم میخوایم صدای مردم ایران باشیم؟ آیا اونا مردم ایران نیستن؟ آیا اونا صبح که رفتن مدرسه بچه اونقدی بیگناه مگه نیست؟ شما مینیمم میتونی بگی من ناراحت شدم. مینیمم بتونی بگی این یه فاجعه است. نمیبایست میشد. ولی وقتی یه به اصطلاح جامعه به یه جایی میرسه که یه همچین شکافی درشه، این به اصطلاح در یه وهله دیگه راجب ایران نیست، این راجب خود ما هاست. میدونین یه مسئله دیگری باش مواجه میشیم. من متوجه صحبتاتون هستم، یعنی کاملا میتونم بفهمم که این زاویه دید از کجا میاد و خب خیلی مشخص هم است چه کسی هست که گفتمان و فکر کردن و تفکر کردن و صحبت کردن رو ترجیح نمیدهد به گفتمان و به جنگ. یعنی مسلماً تمام کسایی که الان بهشون این نقد وارده که شما احساسی عمل کردید، شما هیجانی عمل کردید، راستشو بخوای دکتر من تا حدی هستم، ولی تا یه حد دیگه هم میدونیم که همیشه میگم مشکلای ما از روشنفکرانمون بوده، به خاطر اینکه همیشه فکر زیاد عمل کم. یعنی این از یه زاویه دیگه هم به هر حال این اتفاقاتی که افتاد و من نمیتونم بذارم به شور هیجانی افراد. من فکر نمی کنم راستشو بخواین این داستانی شد به خاطر اینکه ما همش میخواستیم به هم دیگه لیبل بزنیم، میگفتن چرا مینابو نگفتی، چرا دیرماهو گفتی. حالا مسلمان من فکر نمی کنم یارو از سمت مینابم ناراحت نباشه، ولی حالا با توجه به افکاری که ممکنه میدونه چطوری ریاکت نشون بدن، شاید اون قسمت رو حذف کنه، شاید اون قسمت رو نگه. یه مقداری به شور EQشون ربط داره که چجوری بتونن این داستان سرایی رو انجام بدن. ولی راستش رو بخواین من خودم شخصا به عنوان کسی که خیلی از آموزه هامو از لنز بیزینسی میبینم و مسلما ادعایی هم ندارم، برای بحث سیاست و بیزنس خیلی متفاوته، ولی خب حتی کشور هم به عنوان یک انتیتی که نیاز داره مراودات مالی داشته باشه، رابطه‌های داخلی داشته باشه، عین یک شرکت که یک گروهی از آدم‌ها در کنار هم جمع شدن می‌بینم. همیشه همه چی روی کاغذ خیلی مشخص نیست. ما واقعاً در شرایطی قرار گرفته بودیم که واقعاً می‌خواستیم دیگه تاس بندازیم، حتی اگر تاس جفت یک ممکن بود بیاد و بدترین حالت باشه. یعنی من فکر کنم افراد خیلی زیادی حاضر بودن که تاس دوباره بندازن، حتی اگر منجر بشه که دوباره اتفاق بعدی بد باشه. مگر نمیگفتن که زمان انقلاب هم انقلاب کردیم و نتیجه شد این. من فکر می‌کنم حتی جماعتی بودن که دیگه انقدری فکر میکردن که و فکر میکنن که جو از این دیگه بدتر نمیتونه باشه یا دیگه چی از این میخوای بدتر باشه، این تاسه رو مینداختن. و من فکر میکنم که وقتی اینا واقعا مسائلی که همه پیچیده است دیگه، آره میتونیم داستان میناب رو مثال بزنیم، ولی از اون ورم میتونیم وارد یه ربیت هول دیگه ای بشیم که چرا اصلا اون مدرسه باز بود، چرا اصلا تو این مدت ما یه بار یه آژیری، این همه بمباران هر روز تو اسرائیل اونجا آژیر میزدن، همه مردم میرفتن در پناهگاه، یه بار پروازای ما درست حسابی مشخص نبود که اوضاع چطوریه، یه بار برای مردم مشخص نبود که چه وضعیتی وجود داره. یعنی شما وقتی من یه چیزو فکر کنم گفتنش شاید یه مقداری تحریک آمیز باشه، ولی من فکر کنم همه ماها اگر ایران با مردم خودش خوب بود، از این اتفاقاتی که افتاد ناراحت نبودیم. یعنی از این که الان درست میگین. ایران قدرتش رو به هر حال نجوری نشون داده دیگه. نه ببینید درست میگین. ببینین البته این یه زمان شاه هم اینطوری بود. ایرانیا تو خیلی چیزا خودشونو با همیشه با اروپا میسنجن یا با یه ممالک پیشرفته میسنجن، ولی خب واقعیتش اینه اگه این اتفاق هر جای دیگه هم افتاده بود، هیچ جای دیگه هم تو خاورمیانه راستش بخواین آژیر ندارن به اون صورت. حالا دبی داره ولی مثلا ترکیه هم نداره، پاکستان هم نداره، و مسائلی که بعضی وقتا برای دولت‌ها اتفاق افتاده اینه که مثلا تا 24 ساعت 48 ساعت توی زلزله آمده در ترکیه، نتونستن حتی جواب بدن این و مسئله زیاد بوده. ببینین به نظر من ببینین قهری که بین مردم ایران و جمهوری اسلامی وجود داره واقعیه و حالا برای اونایی که بیرونه که دیگه اصلا
سالهاست اینجا زندگی میکنن دلیل این قهر و چرا بدتر شده شاید با اونایی که داخلن فرق داشته باشه، ولی به خصوص در دیماه که رسیدیم این قهر دیگه هم بیرون بود هم خارج بود. البته من فکر می‌کنم این قهر خیلی خیلی بدتر شد بعد از فشار حد اکثری که آقای ترامپ دور اول گذاشت، برای اینکه اون فقری که در جامعه ایجاد شد و اون ناراحتی اقتصادی که پیدا شد که خیلی از خوب شنونده های شما باش کاملا مواجهن، اون اضافه شد به ناراحتی های فرهنگی و حجاب و سیاست و تمام اون مسائل دیگه‌ای که داشتن و دیگه قول مرا اینقدر بار شطور شد که شطور دیگه کمرش شکست در دیماه. درسته؟ ببینین اون قهر خیلی قابل فهم تره. جایی که بین مردم الان این فاصله افتاده بین سر مسئله راه حل اینه و یعنی اتفاقی بوده شما راه حل در ایران 1157 گفتن ما چند ده سالم طول بکشه سازمان سازی میکنیم و فلان میکنیم و فلان میکنیم تا وقتی که حکومت رو عوض میکنیم و ایرانی‌ها چون 1157 انقلاب کردن و خب شاه هم خیلی راحت یه 2 سالی واقعا هم مقاومت نکرد، موقع هم که بود حکومت نظامیش هم جنبه مضحک بود، بعدم سوار هواپیما شد رفت. همه تو ذهن ایرانی‌ها نیست که انقلاب شدنی آسونه، شما دری به تخت بخور دوباره میتونیم انقلاب کنیم و واقعیت نیست که انقلاب یه چیز خیلی خیلی نادریه تو تاریخ. یعنی بشمارین تو فرض کنید قرن 20 شاید 3 تا انقلاب بزرگی بوده، روسیه و چین و ایران. اتفاقی نیست که هر روز بیفته. البته ما لفظ انقلاب تمام مدت استفاده میکنیم ولی انقلاب واقعی چیز هر روزی نیست. ولی ایرانی‌ها چون اون انقلاب شده فکر می‌کنن انقلاب دوباره میشه. دیما نمیشه فرض بر این گذاشت که انقلاب بود؟ نه انقلاب نبود. اتفاقا دقیقاً انقلاب نبود. یه شورش بود. یه طغیان بود. انقلاب احتیاج به سازماندهی داره، احتیاج به حزب داره، احتیاج به رهبری داره، احتیاج به این داره که شما یه همچین چیزی رو بتونین مدت 2 سال ادامه بدین، 3 سال ادامه بدین. انقلاب روسیه 10 سال طول کشید، انقلاب چین 20 سال 25 سال طول کشید، انقلاب ایران 2 سال کامل طول کشید. زمان انقلاب ایران شما یه سازماندهی اساسی مذهبی داشتین که آقای خمینی از عراق تمام مساجد ایران اینا رو سازماندهی داده بود. برگردیم به اصلا سازماندهی انقلاب ایران واقعا برمیگرده به 1342. اون زمانی بود که ببینید 1342 شبیه دیماه بود. آقای خمینی فتوا داد علیه انقلاب سفید و حضور امریکایی‌ها در ایران و جبهه ملی و بقیه هم باهاش همگان شدن. گارد سلطنتی ریخت تو خیابون، به گفته مخالفین چند هزار نفر کشت که من فکر نمی‌کنم مثلا اون تعداد. آقای خمینی رو اولش حکم اعدام دادن، بعد تبعیدش کردن، بقیه رهبران به اصطلاح جبهه ملی اینا رو همه رو زندان کردن. اون زمان فدایان اسلام، فدایان خلق و مجاهدین خلق و به اصطلاح رادیکالیزه شدن شروع شد. یه 10 سالی طول کشید بین 15 سال بین 1342 و 1155 حالا بگیم که انقلاب ایران شروع شد که این داشت همینجور قلقل میزد، مثل آشی که میذارین روی شعله داشت قلقل میزد. اتفاقی که دیماه افتاد یه انفجار بود، مثل زمین لرزه بود، ولی نهضت متداوم سازمان داده شده با رهبری نبود. شما همون زمان اگه از آقای رضا پهلوی بپرسید که شما نماینده تو تهران کیه، زمانی اگر از آقای خمینی میپرسید 1357 نماینده در قم، نماینده در تهران، یه 10 نفر آیت الله داشت، میگه این نماینده منم، بریم با اینا حرف بزنیم. سازمان فدایان خلق زمان انقلاب 1357 و مجاهدین جمعاً حدود 10-20 هزار چریک تعلیم دیده در ایران داشتن. یه نبرد بزرگی بود وقتی گارد جاویدان رو به اصطلاح فرستادن که یه طغیان همافرا در پایگاه پادگان هوایی فره‌آباد، اسمش الان چیه، اینو سرکوب کنه. توی راه فدایان اینا رو همشون رو در کشتن. این عکساشو من یادمه توی مجلات این سربازای گارد جاویدان توی خودروشون نشستن، تمامشون سوخته بودن، اینا رو نابودشون کرد. و در حال یه سازمانی بود، تازه شاه هم از خودش دفاع نکرد رفت. دیما میتونه شروع یه چیزی باشه که ممکنه 4-5 سال طول بکشید تا انسجام پیدا کنه، رهبری پیدا بکنه، گروه‌های مختلف بیان تو. بعدم آقای خمینی فرق که داشت ظرف 15 سال یه ائتلافی درست کرد بین خودش و کمونیست و دموکرات. آقای
رضا پهلوی درست عکس اینو کرد، گفت هیچ کی دیگه غیر از همراه من قبول نیست. درسته؟ و اون نبود. برای همین من فکر کنم این مقداری ما اینا رو با هم قاطی میکنیم. ولی به اصطلاح فرق اساسی که بین ایران اتفاق افتاد سر راه حل بود. فکر نمی‌کنم ایرانی مخالفتی با راه حلی داشتن که شما همشون، یعنی جمعی اکثریتشون، شما به اصطلاح تغییر تحولی داشته باشین که مردم ایران از داخل اینو عوض بکنه. حالا شبیه 1157 ممکنه چند سال طول میکشید. ولی جایی که بگم فرق ایجاد شد سر این بود که یکی از خارج بیاد با جنگ این کارو بکنه. و سر دو چیز مسئله بود. یکی اصلا میگم مسئله غیرتیه. تا شما اصلا حاضر هستی به اینکه به خارجی بیاد به مملکتت این کارو بکنه یا نه؟ آیا نفرتت از جمهوری اسلامی اینقدر هست که حاضر باشه که دیگه بیاد و حکومتشو عوض بکنه؟ یکی سر این بود که اختلاف بود. یکی سر این بود که آیا جنگ اصلا چیز آسونیه یا نه. یه عده بودن که میگفتن آقا جنگم بخوای بعد پیشو به تنت بمالی که ممکنه خرابی زیاد داشته باشه، ممکنه اقتصاد ایران رو نابود بکنه به کلی، ممکنه شهرها رو نابود کنه، ممکنه خیلی مسائل داشته باشه. و اونایی که فکر کردن نه جنگ یه چیز راحتیه، میان 10 نفر رو میکشن، 10 جا رو بمب میزنن، فرداش اینا میرن. ولی نراتیو ولی دکتر اینطوری بود که این جنگ علیه کشور ایران نیست و علیه جمهوری اسلامی ایرانه و شاید همین باعث شده بود که این پیچیدگی‌ها توش به وجود بیاد و بحثا به وجود بیاد که آیا فکر می‌کنین مثلا ترامپ و نتانیاهو دارن راست میگن، فکر کردیم اونا نگران مردم ایران و کشور ایرانن. ولی خب از یه طرفم حتی اگرم نگران نباشن، بحث اینه که خب حالا نباشن، معلومه که نیستن، معلومه که اونا هم نگران کشور خودشونن و مردم خودشونن، ولی همین که این به یک کشور نرمالی هم تبدیل بشه باز برای همه خوبه. یعنی این نراتیو هم به وجود اومده بود که این جنگ اون تیپ جنگ نیست آخه. ببینین یه نکته از جانبش کنید. ببین زمان 1157 وقتی میگفتین مثلا عقاید مردم راجب شاه، راجب انقلاب، اینا از کجا میاد؟ اینا از تو کتاب میومد. یعنی مارکسیست لنینیستا همه کتابای لنین و مارکس و مائو و اینا رو خونده بودن. اونا هم که مذهبی بودن که به اصطلاح کتابای آقای خمینی و اینا رو راجب انقلاب خونده بودن. و شما میتونستی خیلی راحت، و اونم که دموکرات بودن که خب عقاید دموکراتیک داشتن، اونام از کتاب و تحصیلات و ایناشون میاد. شما خیلی راحت میتونستی بگی این عقایدی که اینا راجب شاه دارن، راجب سازماندهی نظامی، اجتماعی، کارگری علیه حکومت، این از کجا میاد؟ ولی الان که نگاه میکنیم که اصلا این عقایدشون راجب جنگی نه، این از کجا اومده؟ یعنی روشن فکری نیست که الان شما به من بگین یه کتابیه که معادل کتاب چه میدونم جلال آل احمد میمونه در سالهای 1340 راجب حکومت شاه، یا راجب هم کتاب براهنی ایناست. این بینشی که جنگ راحت خواهد بود، ایران فوری نرمال میشه، اسرائیل و امریکا فقط میخوان این حکومت بره، خدشه‌ای به کشور نمیخوره، فقط حکومتش میفته، این خب مقدار زیادیش از داخل همین به اصطلاح منبع اصلی است که به خصوص ایرانیان برون مرز اطلاعاتشون رو میگرفتن راجع به ایران. اطلاعاتشون راجع به ایران از تو کوچه بودن که نبود. شما لس آنجلس زندگی می‌کنید، تورنتو، از تحصیلات دبیرستانی و دبستانی نیست که اونها همه به انگلیسی و راجع به کانادا و امریکا و ایناست. پس از کجا میگیری؟ مقدار زیادیش از سوشال میدیا و از اون چیز که این رادیو تلویزیونا ترشح میکردن. این یه گفتمانی است که به اصطلاح ساخته و پرداخته به اصطلاح روشنفکران ما نیست. ساخته و پرداخته خیلی به صورتی پست مدرنه، خیلی مدرنه به این صورت. ساخته و پرداخته اون به اصطلاح لوازم و ابزار مطبوعاتی و اطلاعاتی است که در خارج از کشور تسلی دارن بر ایجاد و هماهنگ کردن به اصطلاح بینش‌های به خصوص. این تو فیسبوک و فاکس نیوز و اینا هم هست، یعنی نمیخوام بگم فقط مرتبط به ایرانه، ولی اون قسمتش مربوط به ایرانه و بدون شک اصولا یک بسیار روی پایه چهره بدی که جمهوری اسلامی پیدا کرده بود یه راه حل ساده‌ای گذاشته شده بود
که این راه حل ساده از یه ور بازگشت سلطنت به ایران و دوم این است که اسرائیل و امریکا یه راه محلل بازی خواهند کرد و سوم این است که این پروسه به طور کامل خیلی ساده خواهد، بدون درد، بدون هزینه، خیلی راحت انجام خواهد شد. چون اگه هزینهش واقعا مردم ایران راجبش فکر میکردن، خیلی بیشتر راجبش بحث میکردن. و اصولا اینی که نشون بدین این بدون هزینه است، خودش جزوی از این بحث بود. شما اون وریا رو نگاه بکنی، قبل سال 157 حرفی که فداییان، مجاهدین، طرفدارای آقای خمینی میزدن این است که سرنگون کردن حکومت پهلوی دردناک خواهد بود. باید جون بدی، باید خون بدی، باید از خودت بگذری، باید حاضر باشی زندگی تو فدا بکنی تا این حکومت بندازی. همچین بحثی اینجا نبود، به خصوص بین ایرانیای برون مرز. من یه جایی رو نمیتونم بپذیرم، دوست دارم بپذیرم نمیتونم، و اونم اینه که توی دنیای من باش آشنام که این دنیای گل و بلبل نیست و همه چی هم با عقل و خرد جلو نمیره. اینی که صرفاً بگیم که با گفتمان ما الان، یعنی من که خودم پادکست دارم که گفتگو کنم، یعنی من خودم اینو دارم پروموت میکنم، حرف زدن رو دارم پروموت میکنم، ولی در مواقع و جایگاه‌های خیلی زیادی هم بودم که دیگه تا یه حدی میشه صحبت کرد و گفتگو کرد، ولی بعد از یه جایی واقعا دیگه گفتگو فایده ندارد. من واقعا نمیتونم درک بکنم که تا چه گفتگوهایی. آخه یه بدبختی هم که داریم اینه که این دیماهه و این اتفاقات اخیر که افتاده زمان خیلی زیادی هم هیستوری پشتشه. یعنی اینطوری نیست که بگیم اتفاق 1 و 2 3 حالا باز بشینیم بحث کنیم، باز بشینیم بررسی کنیم، ببینیم کجا اشتباه رفتیم، چیکار باید بکنیم. من نمیدونم که اگر این اتفاق قرار بود نیفته چه جوری قرار بود، دیگه چه راهی نرفته شد که ما داریم دعوت میشیم به گفتمان بیشتر، چه حرکتی بود ما باید میکرد. من نمیخوام یاد بگیرم، یعنی ما دیگه زدیم زیر میز دیگه یه جورایی. نه درسته. ببینین اولا قهر بین مردم در داخل و خارج و جمهوری اسلامی همونجور که شما میگین خیلی پشتش تاریخه و بدتر و بدتر شد و یه زمانی هم هست که یه افسردگی در داخل ایران پیدا شد، فکر میکنم نسبت به اینی که این حکومت و وضعیت داخل ایران به سمت خوبی پیش نمیره و هی بدتر و بدتر میشه. من فکر کنم این افسردگی از زمان فشار حداکثری خیلی بدتر شد، چون قبلش یه سری امید بود که این قرارداد برجام انجام میشه، ایران باز میشه، حالا حکومت هم کامل عوض نشه، بالاخره وضعیت بیزنس میاد، ایران به دنیا باز میشه، و درست معکوس شد. یعنی ایران خیلی بسته تر و فقیرتر و بدبخت‌تر شد از نظر اقتصادی. و خب دو نوع واکنش نسبت به حکومت در ایران به نظر من ایجاد شد. یکی اونایی که اصلا با خود حکومت جمهوری اسلامی به اصطلاح کاملا قهر کامل دارن یا ایدئولوژیشو نمیپسندن، با بسیج و حکومت درگیری داشتن، ملکشون رو خوردن، کتک خوردن، هر چی بخوایم بگیم. یعنی خیلی خیلی دیگه اصلا براشون این حکومت قابل قبول نیست. یه عده دیگه هم به اینا اضافه شدن بعد از سال 2018، بعد از فشار حداکثری، کم کم گفتن آقا خوب یا بد تا وقتی که این حکومت هست این تحریما برداشته نمیشه، برای که اینا سیاست‌های ضد اسرائیلی دارن، سیاست ضد امریکایی دارن، مسئله خوب و بدشون نیست. مثلا این که این جایی که ما گیر کردیم بهتر نمیشه مگر اینکه یه چیز دیگری بیاد. این دوتا گروه با هم یواش یواش یکی شدن در داخل و خب تبلورش هم در بیرون بود. ببینید در اون وهله دیما اون به اصطلاح چهره‌ای که از اون اتفاقات، حالا اونا که ایران بودن تجربه کردن، ما که بیرون بودیم عکسش و فیلمش و خبرش رو تو اینستاگرام و سوشال میدیا اینا دیدیم، به اندازه‌ای برای همه وحشتناک بود که دیگه به اصطلاح مثل که یه چیزی پاره شد. درسته که اون موقع سرکوبی شد و اون همون آن به جا نرسید، ولی اگر این جنگ نشده بود اون اتفاقی که افتاد بعد برای خودش یواش یواش پایه میشد برای تحولات بعدی. یعنی یه اتفاقی افتاد در ایران در دیما که تمام سیاست داخلی ایران گشت به دور اون اتفاقات، اون شد محور.
یعنی این شورش شد. چرا شد؟ این سرکوبی شد. چرا شد؟ و نتیجه سرکوبی قهر کامله داخل و خارج. دیگه به قول شما از یه پرده در پاره شد دیگه. بعد از اون دیگه هیچ آشتی نبود. و خب وقتی این جنگ و اون، من فکر کنم اون به اصطلاح تاریخ ایران و مسائل سیاسی ایران به یه جهت دیگری میرفت اگر این جنگ نشده بود. و ممکنه خود دیماه باعث سرنگونی حکومت نمیشد، ولی اون واقعه دیماه بعد تمام واقعه‌های بعدی تاریخ ایران رو تاثیر میذاشت. یعنی من فکر می‌کنم اگه جنگ نشده بود انتخاب رهبر بعدی در ایران یه کس دیگری بود. تحولات داخلی سیاسی ایران یه جور دیگری بود. میدونین؟ حالا یا رژیم مجبور میشد عوض بشه یا دیگه میرسید به یه بنبستی و یه چیز دیگری جاشو میگیره. حالا یا از داخل یا از بیرون. به نظرتون تو جنگ 12 روزه ایران فرصت نداشت یه سیگنالی به مردمش بده که ما داریم شل میکنیم یکم؟ کردن. یعنی مثلا حجاب رو به کلی ول دادن. بعد از جنگ 12 روزه اگه یادتون باشه کنسرت بود تو تهران. حتی نیویورک تایمز هم نوشته بود که اصلا ببین تهران چه خبره. اون دوستانی که از ایران می آمدن میگفتن دیگه اصلا دیگه کافه میرین، رستوران میرین، مثلا کسی کاری نداره. آزادی‌های خیلی زیاد داده بودن. ولی اون آزادی فرهنگی کافی نبود. ببین اون آزادی فرهنگی جواب بود به نهضت مهسا امینی. نهضت مهسا امینی، زن، زندگی و آزادی، یه طغیان فرهنگی بود. یعنی دعوایی که اول این بچه‌ها رو آورد تو کوچه که بعد شروع کردن به سوزوندن روسریشون و موهاشون رو کوتاه کردن و ریختن تو خیابون، سر این بود که خب البته شما یه نفر کشتی به نام خانم مهسا امینی به ناحق، ولی سر چی؟ سرش حجاب. اصلا ما نمیخوایم حجاب سرمون. این مسئله فرهنگی. ببینید همیشه دعواهای داخلی از یه مسئله شروع میشه، بعد به اصطلاح متبلور میشه به سمت چیز دیگری. روز اولی که این بچه‌ها آمدن تو خیابون شلوغ کردن سر مردن، مثلا اعتراض به مردن خانم امینی بود و به مسئله حجاب. بعد یواش یواش اونجوری هم که اونا واکنش نشون دادن با ساچمه زدن و کتک زدن و گرفتن و کشته شدن 2 تا بچه که از بالای ساختمون افتادن پایین و اینها، این یواش یواش یه ده شروع کردن اصلا گفتن شما بری. بعد از جنگ 12 روزه، بعد یه مقداری قبل از جنگ، ولی بعد از جنگ 12 روزه به خصوص حکومت در پاسخ به مسئله مهسا امینی مسائل فرهنگی رو خیلی راحت تر کرد به مقدار خیلی زیادی. آزادی‌های فرهنگی خیلی زیادی دادن. حجاب و دیگه. ولی بعدن اون طغیان شورش و اعتراضات دیما یه خود قبلترش شروع شد سر مسائل اقتصادی. این بار اونی که تریگر بود، یعنی به اصطلاح این جرقه بود که اینا شروع کرد، سقوط یه دفعه دلار بود و اونی که به اصطلاح صاحبان مغازه فروش موبایل فون ریختن تو خیابون و گفتن این قابل ادامه نیست. از اون تبدیل شد یواش یواش به این که اصلا حکومت باید بره. به اصطلاح اون جرقه‌ای که باعث دیما بود فرق داشت با جرقه‌ای که باعث مسئله مهسا امینی بود. ولی خب هر کدوم از این به اصطلاح شورش‌ها که انجام میفته، هر کدوم از این اعتراضات که انجام میشه و این واکنشی که بهش نشون میدن، هر کدوم اینا وقت به اصطلاح میشه پایه‌ای برای بعدی. و اصولاً این من فکر کنم این ادامه پیدا می‌کرد اگر این جنگ اتفاق نیفتاده. یعنی سیر تاریخی ایران به یه سمت دیگری. مگر ما کم صبر یعنی 2 تا آرگومنت دیگه. یه بحث اینجوری وجود داره که آقا همین روش و همین فرمون باید داشتیم میرفتیم ادامه میرفتیم و داشت پروگرس اتفاق میافتاد و دیگه آخر داشت یه سری تغییرات ایجاد میشد. ولی از یه زاویه دیگه هم یه سری بودن که آقا با این سرعت مارجینال و یواش و ایتریتیو حالا که مونده. یه سری هم میگفتن خب معلومه دیگه کار دیگه ای نداریم. یه جای دکتر برای من این قضیه سوال برانگیز بود. زمانی شما میتونین ادعا بکنید که صحبت کردن و تغییرات آرام و تدریجی به نفعتون است که میدونی با طرفی هم که داری صحبت میکنی آن طرف هم برای رفاه
و جامعه مدرن در تلاش. و ما همیشه تا این مدتی که من الان 38 سال سن دارم فکر میکردم حالا این داستانای که ما تو نراتیو جمهوری اسلامی داریم یه سری داستاناست که حالا باش دارن مایند کنترل و دارن میچرخونن ذهن و مغز و انسانا رو، ولی در باطن به هر حال دارن کشور رو درست میکنن و میبرن جلو. و حالا به هر حال یه سری بحثایی هم وجود داره دیگه. جایی من احساس کردم که تو با کی داری گفتگو میکنی؟ تو داری با یک موجودیتی گفتگو میکنی که این انتیتی اصلا پرو لایف نیست، یعنی اصلا باوری به این که زندگی برای انسان باید رفاه داشته باشه و باید انسان به درجات هم از نظر چه مالی و چه روی به جایی بالی برسه. واقعا یه جایی بود که این نراتیو این که واقعا باید ما شرایط انقدر بدی بشه تا امام زمان ظهور بکنه. یعنی من احساس کردم که حتی اگر جمهوری اسلامی به عنوان کسی که خودش رو حکومت مستضعفین و جبهه مقاومت میدونه، اگر این بازی اسرائیل و امریکا هم نبود، یه پروژه دیگه دست و پا میکرد بگه حالا مقاومت با کره شمالی، حالا مقاومت با روسیه. یعنی اصلا ماهیتش اینه. و این اون جایی بود که من فکر کردم که آخه تو با کی داری بحث میکنی؟ اگه میدونستی که اینا هم دنبال اینن که به یه جایی برسیم که آخرش گل و گلبل باشه، خب بشینیم به حرف زدن. ولی نه درست میگی. نه منم با شما خیلی موافقم که اصولا دلیلی که به سایه همچین قهر کاملی شد در ایران است که خیلی به این نتیجه رسیدن که نمیتونن، راه مثبتی وجود نداره. البته ببینین جمهوری، من فکر می‌کنم وضعیت ایران بعد از شروع فشار حداکثری خیلی خیلی بدتر شد. یعنی هم ببینی البته درسته میشه یه در گفت که اینا منتظر امام زمانن و فقط میخوان بد باشه. من فکر کنم از این مسئله پیچیده تره. یعنی اگه مثلا برگردیم 10 سال پیش، اگه از من میپرسیدین مبنا بر اینکه جمهوری اسلامی واقعا چی میخواد برگرده به دوران رفسنجانی. یه مقداری سانکشن‌ها رو بردارین، دست سر ما بردارین، نه سفارتتون رو میخوایم نه روابط میخوایم، ولی میخوایم آزادی اقتصادی خیلی بیشتر داشته باشیم. و این نیست که مخالف کامل به اصطلاح توسعه اقتصادی باشن. مسئله جمهوری اسلامی به خصوص فکر کنم زمان آقای خامنه‌ای که یعنی خامنه‌ای قبلی این بود که همیشه مقاومت رو از توسعه مهمتر میدید. یعنی مثلا ذهنیتش این بود که امریکا میخواد ایران رو مستعمره بکنه، میخواد کلونی خودش بکنه و بزرگترین شاهکاری رو که انقلاب ایران در 1157 بهش دست پیدا کرد اینه که آزادی واقعی پیدا کرد. یعنی جمهوری اسلامی تاریخ اینجوری میبینه که زمان شاه ایران مستعمره امریکا بود، زمان قاجار هم مستعمره بود. ما اولین حکومت ایران هستیم که آزادی واقعی به ایران آوردیم و قلدر وایسادیم جلوی امریکا. و این معتقد بود که ایران هر هزینه رو باید بده تا از این دفاع بکنه. حالا 20 سال اول انقلاب تعداد زیادی از ایرانی‌ها همگام بودن با این. همچنین که زمان گذشته تعداد ایرانی‌ها که حاضرن پشت این به اصطلاح نظریه بایستن کمتر و کمتر شده. یعنی مسئله اصلی ایرانی‌ها همشون داخل ایران است که آقا ما دیگه نمیخوایم هزینه مقاومت بدیم، شما باید مقاومت حل کنید. و اون آقا هم میگفت نه. یعنی تمام مثلا چرا زیرا به آقای ظریف و روحانی اینا رو زد، چرا زیرا به خاتمی اینا رو زد؟ برای اینکه آخرش راهی که خاتمی، راهی که رفسنجانی، راهی که روحانی میرفتن، یعنی به اصطلاح ایرانو باز کنیم دیگه. حالا از برجام شروع میکنیم، بعد از برجام یه قرارداد دیگه میاد، بعد یه قرارداد دیگه میاد، بعد یه قرارداد دیگه میاد. آخرش یواش یواش ما مثل چین باز میشیم به دنیا. ایشون میگه نه. و نتیجهش هم این شد به یه جا رسید که سیاستش داشت به بنبست رسید در دیما. یعنی دیگه واقعا هیچ نوع جمعی اکثریت مردم ایران حاضر نبودن این هزینه رو بدن. و الان اون جایی که جمهوری اسلامی گیر کرده حتی الان این است که نمیتونه توازن برقرار کنه بین توسعه و مقاومت. من فکر نمی کنم تو ایران مسئله اصلی مردم دموکراسیه. بیشتر ممالک ایرانیا به اصطلاح بهش اینقدر علاقه دارن میرن به آذربایجان، به امارات، به عربستان نگاه میکنن، اینش که دموکراسی نیستن. حتی شاید آزادی در ایران بازم از اون ممالک بیشتره. آزادی بیان، یه بالاخره رأی اینجا اونجا هست. روی یوتیوب برین کلی ایرانیا دارن حرف میزنن. همین صحبتی که ما میکنیم
که شما تو ایران شنونده داری، اگه این راجع به عربستان بود نمیتونستی بکنی، امکان نداشت بکنی. هر کی به برنامه شما یه همچین برنامه تو عربستان گوش میداد میره زندان. حالا اینطوری هم نیست، مال ما اینطوری نباشه، مال ما کاستومایز دوست داشته باشن تلفن رو برمی‌دارن. قانونش اجازه من اصلا من اصلا نمیگم ایران دموکراسیه. میخوام بگم یعنی یه آزادیای بیشتری از این ممالکی داره که اون ممالک اتفاقا آرمان خیلی از ایرانیان، یعنی ایرانیا میخوان یه مملکتی باشه که توسعه رو بذاره حرف اول. درسته، حالا میخواد دموکراتیک باشه میخواد نباشه، اون اولویت اصلی نداره. یعنی شما اگه بگی دغدغه ایرانی الان چیه، برای چی اومدن تو خیابون، برای چی 2 دفعه اومدن تو خیابون زمان زن زندگی آزادی و دیما، اینا هیچ کدومش سر رأی نبود مثل سال نهضت سبز. یکی سر آزادی فرهنگی بود که خب عربستان داره میده، امارات داره میده. یکی هم سر آزادی مسئله اقتصادی بود که اون ممالک داره. اینو هم بگم خواسته مردم ایران حرفم اینه، این نیست که نمیتونن حرف بزنن. خواسته مردم ایرانی نیست که میخوان حکومتشون اولویت بذاره توسعه. اگه شما اولویت بذارین توسعه، باید در مقاومت رو ببندی. اینا با هم نمیخونه، چون مقاومت یعنی سرشاخ شدن با اسرائیل و سرشاخ شدن با امریکا و اون هزینه داره. هزینه‌ش هم سال به سال در ایران با هر تحریمی بالا رفته. یعنی یعنی به خصوص بعد از فشار حد اکثر، یعنی ایران الانی که من و شما صحبت میکنیم سوا از کوبا مملکتی است که بیشترین ساله که زیر تحریم بوده و سخت‌ترین تحریم‌های دنیا رو ایران بوده و هست. یعنی هیچ مملکتی به اندازه ایران تحریم نشده، اونم تازه توسط بزرگترین ابرقدرت دنیا که تمام اقتصاد دنیا دستش. الان دانشگاه من میگه شما مثلا نمیتونی یه همچین پادکستی رو با خود ایران انجام بدی و کسی سازمانی که در داخل ایران. چرا؟ برای که خط قرمز تحریم میگه شما هیچ نوع کمک مادی و معنوی به هیچ نهادی در ایران نمیتونی بکنی، حتی باشون حرفم بزنین خلاف سانکشن، ممکنه خیر دانشگاه رو بگیره. نه در این حد. درسته؟ و خب بدون شک این استخونی ملتی پوک میشه و خب در یه زمانی واکنش نشون میدن که اون واکنش رو در دی ماه دیدیم. میگن آقا دلار نمیتونه روزی 10% بیفته. میدونی نمیتونه که ظرف یه سال 80% ارزشش رو از دست بده. نمیشه که تورم مواد غذایی 70% باشه. درسته؟ و بعد خب شما خوبم باشی برو حل کن. یعنی ما حاضر نیستیم هزینه مقاومت و این به اصطلاح باعث این من فکر کنم باعث اساسی انفجار اساساً این بود. یعنی ببین ایران الان 40 چند ساله، الان هم که ما داریم صحبت میکنیم هنوز این مسئله هست. الان درگیر یه نوع جهانبینی، یه نوع استراتژی است که همش یعنی مقاومت علیه امریکا، دفاع از استقلال ایران در مقابل امریکا و هر مسئله دیگری در ایران هست. یعنی چرا این حکومت قابل عوض شدن نیست، چرا بدتر شده طول زمان، چرا بسته تر شده، چرا نظامی تر شده، امنیتی تر شده، چرا سپاه قوی تر شده. تمام اینا برمیگرده به اینی که ایران به عنوان مملکت بسته تر و بسته تر و بسته تر شده و تحت فشار بیشتر و بیشتر و بیشتره. و حالا امریکا میگیم ظالم، فشار اقتصادی رو مردم ایران گذاشته، زور میگه، همه اینا هم قبول، ولی آخرش برمیگرده به اینی که ایران یه نظامیه، جمهوری اسلامی به نظر من در این مقطع زمانی یه نظامی نیست که از طرف ایدئولوژی اسلامی تعریف شده. یه نظامیه که تعریف شده یه 40 سال پیگیری متداوم مقاومت. یه نظامیه که هزینه مقاومت ساخت. یعنی شما حتی به بعضی از نظام به اصطلاح لوله کشی اقتصادی ایران نگاه میکنید، ارز چجوری میره و میاد داخل مملکت، جنس چجوری میاد میره داخل مملکت، اینا همش بالاخره باعث یه نوع بازار سیاه شده، باعث یه نوع اقتصاد سیاه شده، باعث یه نوع مونوپولی‌های اساسی و به اصطلاح جمع شدن پول کلان در یه مقاطع به خصوص شده
و اینا همش نتیجه تحریمه، برای که شما به طور عادی که نمیتونی پول ایران بفرستی. شما مجبوری از یک کانالای پول بفرستی و پول دریافت کنی که تو اونایی که اون کانالا رو کنترل میکنن یه به اصطلاح رانت اساسی میگیرن و یه قدرت اساسی پیدا میکنن. من حالا اگه ما بخوایم یه مقداری عملگرایانه باشیم و بیشتر به جای اینکه در رابطه با اینکه چه شد و چگونه میتوان شد بحث بکنیم، خب ما الان تو روزی هم داریم با هم صحبت میکنیم که چند ساعتی از این امضای توافقنامه نمیگذره. فکر کنم امروز تولد ترامپ هم هست. شما واشنگتنی، نمیدونم دعوتی یا ندارین میرین؟ نه خیر، ما متاسفانه جزء چیز نیستیم، خواص نیستیم. ولی شما خودتون توی یکی از مصاحباتون دیدم نوشته بودین که این توافقنامه روی کاغذ شبیه پیروزی برای ایرانه، اما تهران عمیقاً نگران و مشکوکه که این فقط یه دکور برای خریدن زمان و آمادگی برای جنگ بعدی باشه. چطور بررسی میکنی این توافقنامه رو؟ آیا واقعا فکر میکنی که داره پیشرفتی اتفاق میفته؟ آیا خوشحال باشیم؟ بسیار البته همینجوری که شما سوال میکردین، من یه نکته دیگه هم به نظرم رسید راجع به بحث قبلیمون، اگه اجازه بدید فقط اون رو بگم. ببینین، میفهمم که به اصطلاح این حالت افسردگی و به اصطلاح استیصالی که مردم ایران دارن، خیلی داخل و خارج، که ببینین این حکومت به هیچ صورتی عوض نمیشه، وضع ایران بدتر میشه. حداقل من خودم شخصا جوری که میبینم این است که این 47 سال جمهوری اسلامی شاید بیش از 1% تاریخ ایران نباشه از نظر زمانی، و خب ما چون درگیرش هستیم به اصطلاح اون تحمل و اون چیزو نداریم که چقدر کی ممکنه این عوض شه یا کی ممکنه چیز بهتری بیاد. ولی خوبه یادمون باشه که ایران از این مراحل خیلی گذشته، مراحل شبیه این، و بالاخره مملکتی که داره 5000 ساله داره هم بسیار قله‌های پیروزی خیلی بزرگ داشته که بعض وقت دهه‌ها یا سده‌ها طول کشیدن، و همچنین یه دره‌های عمیق به اصطلاح ضعف و بدبختی و اینها داشته که اونها بعضی وقتا خیلی طول کشیدن. و چیزی که به اصطلاح مهمه این است که آخر بالاخره هر حکومتی، هیچ حکومتی ابدی نیست و تاریخ ما هم نشون میده هیچ سلسله‌ای در ایران ابدی نبوده. حالا یا 100 سال مونده یا 30 سال مونده یا 40 سال مونده، هیچ پادشاهی ابدی نبوده. و اصولا خوبه که آدم به اصطلاح این مقطع زمانی رو بذاره توی کانتکست یه تاریخ خیلی بزرگتری. حالا برگردیم به سر این مسئله این به اصطلاح قرار کوچکی که گذاشته شده. ببینید این اهمیتش اینه که این به اصطلاح مقطع این جنگه، یعنی امریکا یه جنگی رو شروع کرد که حکومت جمهوری اسلامی رو برداره و یا کاملا اینقدر ضعیفش بکنه که دیگه مثل صدام در اون سالهایی که تحت تحریم امریکا بود بین 2001 و بین 1991 و 2003، یعنی دیگه خلع سلاحش بکنه، از منطقه بکشدش بیرون، چیز هسته‌ایشو ازش بگیره، حتی بهترین وضعیت این که اصلا بیفته. نشد، تو بمباران که نشد و ایران هم شروع کرد جواب دادن و خب خسارت خیلی زیاد به خلیج و به فارس و کشورهای عرب اطرافش و پایگاه‌های امریکایی و اسرائیل و اینا زد. بعدم تنگه هرمز هم اصلا بست، گفت مال منه، اصلا بازش نمیکنه و اقتصاد جهانی رو هم به اصطلاح گلوگاهش رو گرفت و برعکس شد، معکوس شد. اصلا امریکا رفته بود که 4-5 روزه مسئله رو حل کنه، دید 40 روز تو جنگ گیر کرده، نه راه پس داره نه راه پیش و بمباران هم به هیچ جا نمیرسه. تصمیم گرفت ببینه آیا میشه صحبت کرد، بلافاصله رفت به جنگ اقتصادی علیه ایران، یعنی یه به اصطلاح بلوک اقتصادی علیه اقتصادی. اونم جوابگو نبود. یعنی 100 روز که گذشته، چه در جنگ به اصطلاح داغ با اسلحه چه در جنگ اقتصادی، امریکا نتونست موضعش رو به ایران تحمیل بکنه. البته ایران ضربه خیلی اساسی خورده، شاید 200-300 بیلیون دلار خسارت اقتصادی داشته، وضعیت اقتصادیش وحشتناک شده، همه اینا شده. و خب این از یه نظری خوبه، یعنی اگر این به اصطلاح بلوکاژ برداشته بشه از نظر اقتصادی برای مردم ایران هم بهتره.
ولی خب خیلی هستن که ممکنه بگن الان دولت اسرائیل هم بره میگه نه این چیز خیلی بدیه، برای اینکه این اجازه تنفس به جمهوری اسلامی میده. شما وقتی باشون چیزی امضا بکنین، یعنی آقای امریکا، شما وقتی به جمهوری اسلامی هر نوع چیزی امضا بکنی یعنی داری قبول میکنی که جمهوری اسلامی سقوط که نکرده هیچی، بقا پیدا کرده، و شما هم حاضری با این بقا رو با امضای خودت اثبات بکنی، تثبیت بکنی. اسرائیل با این مسئله مخالفه. بعدم بهش پول بدی که یعنی یه خود به اصطلاح هوا بره توی ریه‌هاش نفس بکشه، اونا باش مخالفن. ولی من فکر کنم برای مردم ایران که الان بعضیاشون یه وعده بیشتر غذا نمیخورن، بیش از 30% زیر خط فقر افتادن، تمام اون کارگرایی که به خاطر بمباران صنایع ایران دیگه کار ندارن، خب برای همه اونام به اصطلاح باید فکر اونا رو هم کرد. یعنی ما اینجا نشستیم میتونیم بگیم انقدر گلوگاه جمهوری اسلامی رو بگیری تا دیگه نفسش در نیاد، ولی من و شما که اینجا نشستیم هزینه نمیدیم، روی چند تا غذا ما میخوریم، رو وضعیت اقتصادیمون تاثیر نداره و داریم به یکی دیگه میگیم تو برو لنگش کن. من همینو میخوام یاد بگیرم، میخوام ببینم تا این زمانی که الان گذشت، درسته هر بینش و جایگاهی که در گذشته داشتیم و داشتیم، آدم‌های دوگمی که نیستیم. حالا با تغییر استراتژی الان ما، آیا اتفاقاتی که داره میفته رو به فال نیک بگیریم یا ناراحت باشیم؟ اینی که الان خب به هر حال من تو گزارش‌های رسانه‌های من خیلی کوتاه مدت میگم، برای من فکر می‌کنم امریکا به یه جا رسیده که یا باید بره به یه جنگ خیلی بزرگتری علیه ایران، یعنی بزنه تمام پالایشگاه‌ها، مناطق برق، صنعت، هر چی هست رو نابود بکنه. اونم تا جایی که جون دارن دبی و ابوظبی و قطر و اینا رو هر چی میتونن بزنن. ما اینجا نشستیم تو کانادا، امریکا، نه برقمون میره نه آبمون میره، نه تأثیری داره، ولی یه همچین فاجعه برای ایران بخواد از این بلندشه خیلی سخت‌تره. و برای من شخصاً اهمیت ایران و رفاه مردم ایران، همین رفاه حداقلی هم که دارن، از نفرت و عناد و قهر با جمهوری اسلامی خیلی مهمتره. یعنی آخرش این نیست که اگه آدم به فکر مردم ایرانه، به فکر رفاهشون باشه، باید فکر کنه که مردمی که زیر بمباران قرار میگیرن چه نوع فشارهای اقتصادی، روانی و حتی به حیات و مماتشون ممکنه بشه. مسئله دومی نیست که شما پرسیدی که خب بعد از این قرار چی؟ بعد از این قرار ببینید راه به جلو خیلی سخته، برای اینکه دو طرف به هم اعتماد ندارن. اولا داخل امریکا از طرف اسرائیل فشار خیلی زیاده بر آقای ترامپ که هیچ نوع پیشرفتی با ایران نداشته باشه. یعنی برای اسرائیل خیلی راحته که بگه آقا شما برو رژیم رو سرنگون کن، سرباز بفرست، تانک بفرست، مثل عراق. ما میشینیم اینجا به اصطلاح برات داد میزنیم، فریاد میکشیم، براوو میگیم، درسته؟ کمک هم میکنیم، ولی آخرش ما که سرباز اسرائیلی نمیرسیم، میخوایم امریکایی‌ها برن بجنگن. و خب یه دم تو واشنگتن امریکایی هستن که میگن اصلا امریکا نمیتونه همچین شرایطی رو قبول کنه، باید هر طور شده پشت ایران رو بشکنه. این یعنی برین یه جنگ بزرگتر، درسته؟ از اونور ایران هم یه شکاکیت اساسی به امریکا داره، چون 2 دفعه داشتن مذاکره میکردن، بمب خوردن. این همون رئیس جمهوری است که از قرارداد هسته‌ای قبلی اومد بیرون. یعنی شناختی که ایرانی از آقای ترامپ دارن مثل بدترین به اصطلاح کاسب بازاره. ما یه لغت داریم در فارسی که از زمان قاجاری میاد، بهش میگن دبه در آوردن. یعنی شما اول یه قراری ببندی یا بری تا لب قرار بعد زیرش بزنی. اصلا آقای ترامپ براش در فارسی برای نحوه عمل کردش لغت هست، بهش میگن دبه در آوردن. و وقتی کسی که اهل دبه در آوردنه، یعنی رو حرفش، چه تو بیزنس تو سیاست به اصطلاح اعتمادی نیست، خب این یعنی شما میگی که این برای چی داره اصلا با من قرارداد میبنده؟ این که واقعا طرفدار صلح نیست. این خلوه میخواد قرارداد ببنده، 3 ماه از حالا بیاد دوباره همین کارو بمب بزنه. بنابراین بله کوتاه مدت این قرارداد خوبه، تنگه باز میشه، بلوک امریکایی برداشته میشه، این مقداری پول دست ما میاد، ولی این پول که معادل با 24 بیلیون دلاری که امریکا میخواد به ایران بده، چند تا فولاد مبارکه میتونی بسازی؟ میدونی، یعنی اصلا بیرون نشستن همه فکر میکنن این پول صاف میره تو حزب الله یا میره تروریسم یا میره سپاه.
فکر نمی‌کنن که الان مسئله اصلی دولت پزشکیان است که باید حقوق مردم رو بده. اصلا حقوق ندارن، پول ندارن حقوق بدن. و یا مثلا این حتی اگه بخوان موشکم بسازن باز صنایع فولاد احتیاج دارن، یعنی باید فولاد بسازی، باید پتروشیمی رو بسازی. الان ایران دیگه دارو نداره، برای که ایران یه مقداری کارخونه داروسازی درست کرده بود برای اینکه این داروهایی رو که زیر تحریم نمیتونه بخره خودش بسازه. تحریمه بجاست، کارخونه رو هم زدن، عمدن هم زدن، اصلا این مردم دارو نداشته باشه. بنابراین اون 24 بیلیون دلار خیلی سریع فقط خرج این مسائل خواهد شد. پولی نیست برای اون چه که به جمهوری اسلامی میخواد. ولی خب میگن حالا اینم غنیمته، اینم حالا بگیریم، ولی 6 ماه از حالا چی؟ آیا راه به جلو هست یا نه؟ و من فکر کنم مسئله اصلی برمیگرده به اون حرفی که زدیم. ببینید هنوز جمهوری اسلامی تا مگر اینکه به کلی راهش عوض بکنه، هنوز معتقد به مقاومته، هنوز حاضر با امریکا سر چیزای کنار بیاد، ولی هنوز مخالف اسرائیل، مخالف امریکاست. امریکا رو تو ایران نمیخواد بیاره، تو منطقه نمیخواد. هنوز میگه ما باید استقلال، یعنی امریکا ستیزی، یعنی امریکا زدایی. و خب تا وقتی که اون هست، یه راه حل اساسیه که به اصطلاح باعث عادی سازی روابط بشه، باعث بشه که تحریما به صورت واقعی، حتی بگیم ظرف 10 سال زمان، یواش یواش برداشته بشه، ایران به دنیا راهش باز بشه، این خیلی سخت خواهد بود. برای همینم من فکر میکنم ما نمیدونیم، حالا به قول معروف سیب 100 تا چرخ میخوره قبل از اینکه به زمین بخوره، ولی آیا این قرارداد کوچکی که امضا شده میتونه پایه باشه برای چیز بزرگتری یا نه؟ اگه بتونه باشه، احتیاج به یه تحولات اساسی در تهرانه. یعنی و خب این هم در ایران آسون نیست. یعنی شما یه قشری دارین مثل گروه پایداری، مثل اینایی که در مجلس اینا اصلا کاملا به اصطلاح توی ذهنیت دیگری هستن. تا وقتی اینا اعمال زور میکنن، تا وقتی که اینا هم هستن، الان دیروز رفتن جلوی وزارت خارجه تظاهرات علیه این قرارداد، تا وقتی که توی به اصطلاح پارلمان هستن، تو مجلس هستن، اینا این هم سخته. یعنی باید دید که اصلا چجوری، حتی اگر سپاه یا مجتبی خامنه‌ای هم بخوان کنار بیان، قرارداد بزرگتری ببندن، چجوری میخوان اصلا با این گروه مواجه بشن؟ و خب داخلم راحت نیست که بخوان تغییر جهت بدن. برای همین من فکر کنم اگه تغییر جهت دادن سخته و اگه تغییر جهت ندین خیلی مشکله که این پایه بیشتر پیدا کنه. به نظرتون ایدئالی که ایران دنبالشه قیافش چطوری؟ مثلا یکی از مشکلات اینه که من نمیدونم ما به کدوم سمت داریم حرکت میکنیم. ایدئال الان آخر بازیه، ایدئال برای ایران چجوریه؟ چون همیشه این دشمنیه وجود داره. نه ببینید، ایدئال از لابد جمهوری اسلامی بپرسه نیست که گفتم ما برگردیم به اون دوران رفسنجانی تا فرض کنین آخر احمدی نژاد. بعد دیگه با امریکا و اسرائیل هم مشکل نداشته باشیم. نه مشکل داریم، ولی اقتصاد داریم، مملکت داریم، میتونیم مردم رو غذا بدیم، میتونیم چه میدونم تیم ملیمون مجبور نیست بره مکزیک اردوگاه بزنه، میدونین. یعنی و اون قهری که وجود داشت بین بیرون و داخل نیست. یعنی برگردن به یه، نه که به کاملا مثل ممالک دیگه بشن، ولی برگردن به اون چیزی که برای اونا ایدئال بود. یعنی هم آزادی اقتصادی، مقدار به اصطلاح رشد اقتصادی داخلی، مقدار توسعه داشته باشیم، ولی خب نمیخوام با امریکا هم رابطه داشته باشیم. بالاخره زمان رفسنجانی خیلی توسعه اتفاق افتاد. اصلا رفسنجانی بینشش توسعه بود. به شوخی اون موقع بهش میگفتن اکبرشاه، چون همش دنبال توسعه بود. روحانی دنبال توسعه بود. روحانی قبل از رئیس جمهور بشه اصلا یک کتاب نوشته بود به نام توسعه اقتصادی و امنیت ملی، که گفته بود آقا اصلا شما نمیتونین امنیت ایران رو ایجاد بکنین مگر اینکه مملکت توسعه اقتصادی داشته باشه. اول توسعه اقتصادی، بعد امنیت. آقای خامنه‌ای امنیت گذاشته بود اول، توسعه اقتصادی دوم. یعنی هستن افرادی که تو این حکومت جنگیدن برای یه راه دیگری، باختن، ولی اینجوری نیست که جمهوری اسلامی از روز اول یکی بوده. آقای رفسنجانی رو فشارش دادن به بیرون، خاتمی رو مرعوبش کردن، روحانی رو به اصطلاح
زاویه نشینش کردن، ظریف رو رفتن دنبالش. ببین اینا هم هست. و اون افراد چجوری میدیدن؟ اونا نمیگفتن که ما میخوایم بریم مثلا فردا عاشق امریکا بشیم. میگفتن یه خط میانه هست که میشه به اونجا رسید. یعنی شما تخاصم تو با امریکا کمتر کنید، مقاومت رو کمتر کنید، وضعیت اقتصادی رو بهتر کنید. و اون سالایی که برجام داشت مذاکره میشد، شما واقعا یه جنگ داخلی داشتین در ایران. یه ور ظریف و روحانی بودن که اینا میگفتن آقا نه، برجام رو انجام بدین، برجام رو ایمال بکنین، این باعث میشه مملکت رشد اقتصادی داشته باشه، باعث میشه که سرمایه خارجی بیاد در ایران و جوری که شما ایران رو متحول میکنین اونجوری. اون ور شما سپاه و معاندینش داشتین که میگفتن نه معاهده بکنین، معاهده بکنین نمیخوایم امریکایی بیاد ایران، نمیخوایم شرکت امریکایی بیاد. مقابلش وایسن. آقای ترامپ اومد راحت کرد، مثلا جنگو به نفع اون طرفی که میگفتن نه تموم کرد، آبروی روحانی و ظریف و اینا رو هم ریخت، چون هی میگفتن اعتماد کنیم به برجام و سنگ رو یخ شده. ولی منظورم این نیست که اینجوری نیست که در داخل همین نظام این بحثا نبوده و جناحایی نبودن که این مسائل رو سعی کردن دنبال بکنن. از نظر من بپرسین، من فکر میکنم دو راه داره که مسائل به سمت عوض بشه. یکی راهی است که خیلی ها فکر میکردن این است که جنگ بشه، مثل سوریه، ایران تیکه پاره بشه، حالا آخرش فرض کنین یه حکومتی رو امریکا اونجا بذاره که از اینی که هست بهتر باشه. ولی خب هزینه وحشتناک داره و این ممالک مثل عراق و سوریه هنوز رو پای خودشون وای نستادن به یه صورتی. و راه دومش این است که مثل دوتا انقلاب دیگری که قبل از ایران اتفاق افتاد، ایران آخرش از داخل متحول بشه. یعنی یه مقطعی هست که الان شما نگاه بکنی، کسی که رئیس جمهور چینه آقای شی جین پینگ به اصطلاح فارسی آقازاده است. ایشون پدرش یکی از اولین به اصطلاح پایه‌گذارای کمونیسم در چین بود. حالا پسرش رهبر چین، یا بن سلمان حتی. یا حالا بن سلمان هنوز اون خوبه. آخه چین اصلا عوض شده. ببین چین الان مملکت کاپیتالیسته. پرچم همونه. پرچمش عوض نشده. ولی این بست کیس سناریو بود که یعنی تئوری این تمام این اتفاقات هم بود که روسیه هم به صورت همین شد. یعنی آقای یلسین از تو شکم حزب کمونیست. شانس ما ایرانی‌ها کلید آخر باید برای ما بشه. پس یعنی ما همه راه رو باید بریم. نه درسته، نمیشه گفت. ببینین در چین 50 سال طول کشید شما به دانگ شیاپینگ رسیدین یا به اینجا رسیدین. در روسیه 70 سال. نمیشه گفت مال ایران 40 ساله یا 50 ساله. بعدم اون ممالک این جنگا رو هم نداشتن. این نوع انزوایی هم که امریکا تونسته از نظر تحریم و اینا ایجاد بکنه روی شوروی و چین هیچ وقت نکرد. ولی اگه بگین به اصطلاح اصولا 2-3 جور که بیشتر نیست که ایران عوض بشه. یعنی شما آخرش هم بگین چه امسال باشه، چه 5 سال دیگه باشه، 10 سال دیگه باشه، اگه بخواید یه نظامی در ایران باشه، بخواید تخیل بکنید یه نظامی در ایران باشه که کاملا ماهیتش با اینی که الان هست فرق داشته باشه، یکی از دو راه که بیشتر نیست. یا باید از داخل بیاد یا باید از خارج بیاد. از خارج امتحان شد، اسمش جنگ بود. حالا یه عده ممکنه بگن نه این جنگ کافی نبود، اینا سرباز رو زمین نذاشتن، لشکرکشی نکردن، بعد مثل عراق تا تهران برن. ولی اون بعد من عملی نخواهد بود، برای که ایران چند برابر فضای عراق، نزدیکترین بندرش به تهران، پایتختش از دو تا کوه. مثل ونزوئلا براش شکل نمیگیره. نه مثل ونزوئلا شکل نخواهد گرفت. واقعا فکر ونزوئلا بود که آقای ترامپ قانع کرد که بره به جنگ، برای که فکر کرد همون جور راحت خواهد بود. و ببینید ونزوئلا اگر شما داخل ونزوئلا نشستی خود بهتر شده، ولی هیچی عوض نشده. همون آدما سر کارن، همون مافیا، همون فساد، همه اونا هستن. فقط چون یه مقدار بیشتر نفت میفروشن، یه مقداری هوا رفت توی اصلاح ریه ونزوئلا، ولی واقعا تغییر نظام که نبوده. یه به اصطلاح یه خورده نظام درش تغییر ایجاد شد زیر فشار امریکا.
یا باید اونجوری بشه، جنگ بشه که دیگه من فکر نمی کنم عملیه، یا باید ببینیم چجوری میتونه این نظام از داخل خودش یا محمد بن سلمان یا یه دانگ شاوپینگ یا یه یلتسین ایجاد کنه، در تحت چه شرایطی این انجام خواهد شد و اون سخت گفتنش. و من میگم یه مقدار استیصالی هم که مردم از حالا به بعد خواهند داشت همین خواهد بود، در اینکه اون به اصطلاح راه اول رو امتحان کردن به جای راه نرسید، یعنی جنگ کاری انجام نداد، شاید بدبختیشون رو بیشتر کرد. راه دومم نه زمانبندی داره، نه تاریخ تحویل داره، نه مقطع داره، نمیدونیم کی خواهد شد، فردا میشه، 5 سال، 10 سال، این وسط چی میشه؟ اینی که این الان جایی که مردم ایران گیر کردن خیلی جای بدیه، هم از نظر روانی هم از نظر به اصطلاح اقتصادی و سیاسی. به عنوان کلام آخر و شما به عنوان کسی که به هر حال یه نگاه مکروتر و بزرگتری به تمام این اتفاقات چه در داخل و در آمریکا و چه در ایران دارین، الان افرادی که حالا به هر نحوی دارن مبارزه میکنن، حالا بخواد بچهای ایران بیرون ایران باشه داخل باشه، آیا پس از این اتفاقات باید تغییری در نگاهشون به نظرتون بدن؟ آیا در نوع کنشگریشون باید اتفاقی بیفته؟ فرمون رو باید عوض کنن؟ ببینید من اینو مبنا به عنوان به اصطلاح مورخ و متخصص علوم سیاسی، مبنا بر اون شناختی که از تمام موارد دیگر دور دنیا دارم میگم. ببینید یه نهضت سیاسی که موفق میشه یک دفعه نیست، طول زمانه و آخرش یه نهضت سیاسی باید همگام باشه با اون شرایطی که باید در اون اعمال بشه. ببینید یه اتفاق خیلی بزرگی تو تاریخ ایران افتاده، این جنگ کوچیکی نبود، خشونتش به اصطلاح تأثیرش رو ایران خیلی خیلی سنگین بود. یه سری فرضیه هایی که قبل از این جنگ وجود داشت این از بین برده، یعنی جنگ یه چیز راهگشای آسون ساده با کمک امریکا اینا خواهد بود، این دیگه نیست. بعدم حکومت ایران به یه صورتی عوض شده، حالا ما نمیبینیم چون هنوز اسمش جمهوری اسلامیه. اولا رهبری سپاه به کلی عوض شده، دوما رهبر کل مملکت عوض شده، سوما به اصطلاح این تجربه جنگ روی خود همینایی که مصدر امورن در ایران، تو سپاه هم تو حکومتن، اینا یه تاثیر خیلی بزرگی بوده. ما هنوز نمیدونیم اینا با چه درسی از این جنگ بیرون اومدن. با حالت قلدری اومدن بیرون که به اصطلاح مقاومت رو باید 10 برابر کرد، یا به این نتیجه گیری رسیدن که خب با واسه اینکه ما این جنگ رو نباختیم و یه چیزایی هم از توش گرفتیم ولی دیگه نمیتونیم این راه مقاومت رو ادامه بدیم به اون صورت گذشته. نمیدونم، مثلا نمیدونم با چه چیزی اومدن بیرون. ولی برای اونایی که کنشگرن، به هر حال شما اون چیزی که راجبش به اصطلاح دارین مبارزه میکنین باید همگام باشه با وضعیت جامعه و وضعیت سیاسی که اونو دنبال میکنین. و اصولاً تا وقتی این جنگ به یه مرحله نرسه که همه بگن اوکی تموم شد، ما نمیدونیم اون کانتکست به قول معروف چی خواهد بود. یعنی شما همیشه میتونی صحبت از توسعه و به اصطلاح دموکراسی بزنی و این یه حقانیتی داره، یه به اصطلاح پایه‌ای داره و یه عده زیادی هم بهش معتقدن، ولی اون نهضتی که میخوای دنبال بکنی باید به اصطلاح مهندسی شده باشه برای شرایط مملکت بعد از این جنگ. شما نمیتونید تصور بکنید که ما همون در دیماهیم. در دیماه نیستیم. دیماه مثل این به اصطلاح رده هایی هست که توی درخته، هر سال یه رده میذاره. دیماه جزء حالات سابقه سیاسی و ذهنی و روانی مردم ایرانه، ولی یه لایه دیگه هم روش اومده، اون لایه این تجربه این جنگه. بنابراین گفتمان سیاسی در ایران نمیتونه بسا فرض کنه که این لایه جنگ نبوده. درسته؟ و اینی که من فکر می‌کنم بعد از این ما یه به اصطلاح مدتی اونایی که در مخالفت حکومت و بحث‌های سیاسی و کنشگری میکنن
یه دورانی رو خواهند گذروند که در به اصطلاح مناظره داخلی و تفکر و هضم اون چیزی که اتفاق افتاده خواهند بود و بعدش اون وقت می‌بینیم به چه سمتی پیش خواهد رفت. پس به اصطلاح در حال حاضر توپ توی زمین ایرانه و باید ببینیم عکس العملش نسبت به این اتفاقات در داخل و برای مردم چگونه خواهد بود. حالا درسته، ولی یه چیزم بگم، ببینین به یه صورتی در طول تجربه این جنگ یه نوع هم درگیری و یه نوع رابطه دیگری هم بین حکومت و مردم ایجاد شده، چون برای یه وقتایی دشمن و دوست هم سنگر شدن. ممکنه دوباره سنگرشون عوض بشه، ولی اینجوری یعنی یه اتفاقای افتاده، یه تجربه شده در این مدت که به اصطلاح ما نمیدونیم بازتاب چی خواهد شد. آیا اصلا حالت حکومت نسبت به مردم عوض میشه؟ یعنی خب یه بحثی هم هست که آقا اینا هر شب اومدن تو خیابون، خیلی ها بی حجاب اومدن تو خیابون، اونا هم پشت ما وایستادن، شورش نکردن، پشت مملکتشون وایستادن. این همه آدم بیروسری ضد حکومت هم رفتن دور تمام به اصطلاح پولا و مراکز پتروشیمی و اینا زنجیره انسانی بستن که ازش دفاع کنن. تمام بسا همون نسل جوونی که تو خیابون بود دیما زمان مهسا امینی، حالا هر جا بم میخورد جز اولین افرادی میرن که میرفتن به مردم امداد بدن، درگیر این مسئله بودن. میدونین من نمیدونم که واکنش اینا که تو حکومتن نسبت به مردمشون بعد از این چه خواهد بود. همونقدر که نمیدونم واکنش مردم نسبت به حکومت بعد از این چه خواهد بود. اصولا من میگم و چون یه رهبری جدید هم در ایران هست، احتمالش هست، نمیخوام بگم حتما، احتمال یه نوع بسیار گفتمان دیگری هم هست. این گفتمان ممکن خیلی بدتر باشه، اینا ممکن خیلی سرکوبی بیشتر هم بکنن. نمیخوام بگم همه چی خوبه، ممکن خیلی بدتر باشه، ولی نمیتونیم الزاما بگیم که هم حکومت همین مردم، همین حکومت همون حکومت به مردم قبل از جنگ. من میگم یه جنگ به اندازه کافی جنگ بزرگی بوده که به اصطلاح مثل اینونه که شما دستت خورده این میز شطرنج ریخته به هم. حالا دیگه باید از اینجا بازی کنی. میدونی نمیتونی فکر کنی که این اتفاق نیفتاده. امیدوارم سنمون قد بده این حکمت خدا رو ما بفهمیم که قضیهش چی بوده. جناب دکتر یک دنیا تشکر، خیلی ازتون یاد گرفتم. شما که جوونی، انشالله به عمر من قد بده. میگم شما جوونی، انشالله به عمر من قد بده. انشالله به عمر هممون قد بده، ببینیم چی شد دیگه. یکم هم طعم زندگی و آدم بچشه، چون واقعا یکم آنورمال همه چی، اصلا خیلی طبیعی نیست. یعنی همه چیز از این تا پیش میاد. من 17 سالم بود انقلاب شده بود و از اون زمان در غربت بودم. الان این همه سال 47 ساله که برای من همه چیز انورماله. اصولا زندگی در غربت خودش انورماله و خب میدونید در غربت به صورتی که ما زندگی کردیم با مهاجرت خیلی فرق داره. مهاجرت خیلی وقتا یه چیز داوطلبانه است، ولی اونایی که مجبور میشن به اصطلاح از مملکتشون برن، یه بار روانی است که هیچ وقت حل نمیشه. کاملا متوجهم. خیلی ممنون جناب دکتر ولی نصر. امیدوارم که باز شما رو تو پادکست داشته باشیم. حالا بریم بریم نیمه دومو ببینیم. امشب بازی ایران اکچولی بریم با بله ان شاء الله بخیر. ان شاء الله بخیر. اونم باید ببینیم چه اتفاقاتی میفته و ان شاء الله باز ما شما رو داشته باشیم. ان شاء الله حتما. خوشحال شدم. و همچنین. مرسی. قربانتون برم. خداحافظ.